متاسفانه دمنی انسان که در راه خدا کار مونه یا ایتر بگم انسان ها را دو اهم چیز به طرف بالا مبره، به طرف خدا مبره. یک عبادت، عبادت خدا. عبادت به معنای وسیع، عبادت به معنای بسیار معنایش واست باشه در که نماز روزه نه. عبادت به معنای تمام خدمت به خلق. این انسان را مبر طرف خدا عبادت، چی نماز بگر، چی روزه بگر، چی زکات بگر، چی خمس بگر، چی عزاداری بگر. عزاداری یک نوع عبادت دیگه. یک دیگه چیزی که انسان را به طرف خدا مبر و گرفتاری ها هسته، بلاها هسته، مشکلات. دمنی عبادت توجه کی نزانی من عبادت که انسان من درست انسان را طرف خدا مبره، لیکن دو مشکل داره عبادت. اگر انسان احتیاط نکنه، اگر انسان توجه نداشته باشه، عبادت بلای جان شروع میشه. هر عبادتی باشه. دو خطرناک چیز دمنی عبادت من شکم شی است. یک غرور. من انسان غرور پیدا کنه. انسان مغرور میشه برای کارهای خود. ما ای کار نکردم، ما او کار نکردم. در ذهن چی مایه؟ نشو میده خود. شهرت. یک دیگه عجب. عین جیم ب. عجیب کلیکایی، عجب کلیکایی منی یز عجب است. عجب یعنی درون چی؟ غرور انسانی متکبر. انسان های دیگه مشاهده میتونه که فلان نفر متکبره، تکبر داره، او این فلان نفر مغروره. انسان میتونه بینگر نشیره، مشاهده میتونه انسانی متکبر را. لیکن انسان که در عجب مبتلا میشه، ما خبر ندارم در دل هایش من چیه. تو خبر داری که در دل است تو چیه؟ امروز دخانه موری خود خوب شاه بشمره چه خوب مجلس خواندم، امشب خوبم نبود. در خود در درون خود مگم. مثلا دمنی کویتا سینج خونیه، کویتا مورد دکانی مثلا دلمداروتی گو دکان است، یک مومن، یک نماز خان مورد سودا میگره از ریڈی والا، یکو آلو میگره، ٹماٹر میگره، یا یکو سودا میگره. تازه نماز شبم خانده، شب امو شوش نماز شب خانده. گیری آلو والا مایم گه آلو کیلوی چنده، یا پیاز کیلوی چنده، یا چاول کیلوی چنده، یا یکو چیز دکاندار را آزره یا اونگه کیلوی 200 روپیه مثلا فار اگزمپل. یمگه نمگه اورا اپیر نمونمو فیلینگ خورا، اظهار نمونمو غرور خورا. در درون خونگه او ما خوب بسیار خوب آدم استم. در درون خود خونگه مر باید کیلوی 150 روپیه بیده. این مگه عجب. متوجه شدی نه غرور کدی عجب چیه؟ عجب درون انسان. و در من چیل حدیث کتاب امام خمینی و دیگه بزرگا عجب بسیار خطرناک، زمینگیر منه، هلاک منه انسان را. انسان حتی نمیتونه که خود درون خود را بڑائی خود اظهار کنه. لذا زنی من توجه داشته باشی. اما درسته غرور بعضی عادت چیست غٹ میسته. دیدی بعضی عادت چی غٹ. الخبر در می لطیفه را شما شنیدین، دی شبا لطیفه خوب نی لیکن مجبور که تا معنا برسنده. یه دو گاهی لطیفه را یک برادر عزیز مده منبرم گفته بود، تزین ممنده 10 سال پیش گفته بود که یک نفر بابا بود. این آدمی غٹی بود، غٹ میزد. بچه‌ش گفت که بابا امروز خبر بود بابی ما غٹ میزنه. گفت امروز ما که است دوستای خوبی منو. بابا یار مهربانی باشه امروز غٹ نزن. خدا شنیده نشین. ای میگه که ठीक है लेकिन माँ को आदत में है एक इशारा ही मर भी थी कि
که مطلب ما مثلا هم شروع کردم تو مرا اشاره بدی میگم ٹھیک ما سولفام نو همینطور این دوستایش که ما این مورد ما مورد چای بیروم یک خاطر تواضع کنم دمزی دوران بابی شروع مگه ما د کور رفتم عادت دیگه نه د کوی مثلا مردار پور رفتم یک کلان کشته اژدهار دیدم قدری کویتا بود بچهش فورا ما نه مگه قدر یک مثلا یک بیلدینگ بود کلان باز بچهش بازی مولا غرض دوم درو رهیه دیگه بچهش مگه نه همین خانه ما دیدی قدر انزی اژدهار بود بچهش باز سولفامونه این بیچاره همین اژدهار کیست اژدهار ریزه کده میره آخری مگه قدری مثلا اژدهار دیدم قدر مرغ خرو بچهش ایتم باز که مگه بچه هم کیست ازی قدر ریزه نموشه دیگه لذا بعضی از افرادها عادت چی میشه در حالی که خداوند متعال میگه که تو متواضع باش انسانها را از خود کوچیک خیال نکو انسانها را از خود ریزه خیال نکو زنی من حضرت عیسی علیه السلام بود یا حضرت موسی خداوند متعال چی را گفت که برو از خود پستر کسی را پیدا کن پست از تو باشه حضرت عیسی خیالی بودن علیه السلام رفت در بازارها کوچه ها گلی ها خیابان ها گشت که گو پیدا کنی گو غریب را یگو مثلا بدصورت را رفت گشت یک غریب مسکین را دید کالا مالایش پاره یا چیزه گفت اینمی در ذهن شماد که امیر ببرم گیر خدا گفت نه انسان استی خوب نیه باز رفت گشت که پیدا نتنست من انسان ها پیدا نتنست دید یک سگ است سگ از گرسنگی لاغر بیچاره درو دم بیمیده دیگه کسی نان نداده گفتی اینمی را که استمور مگم از مکه در پستر است دیگه انسان ها را اگر منش پیدا نتنستم همین پستره میخوای بگو چیمایش افتاد برای دندانهای دو سگ دندانهایش کم سفید بود گفت نه این سگ از ما پستر نیسته دندانهایش خوب هسته گیر خدا آمد گفت یا الله یگو انسانی پست رو ما پیدا نکردم یگو چیزی پست پیدا نکردم خدا گفت به عزت و جلال ما قسم اگر او سگ رو میوردی ما نبوت رزگیر تو میگرفتم دیگه زنی من برای خدا باید کار کرد مو دیشو گفتی یکی از زیبایی های عاشورا یکی از خوبصورتی های عاشورا یکی از بیوتی آف عاشورا چیه؟ ولایت است امامت که در جایشی انسان میگه که اینا مطیع بودن مطیع امام وقت بود امام حسین چون زمان امام زمان نبود دیگه امام مهدی علیه السلام نبود اونا امام وقت کی بود؟ امام حسین بود حضرت زینب کبرا مجتهده بود علمدار حسین که امشب مصاحبش میخانی یک عام آدم نبود یک عام شخصیت نبودی بسیار شخصیتی بالا داشت ابوالفضل عباس امام های بعدی با امام زمان علیه السلام بسیار متاثر از روزه از مصیبت ابوالفضل عباس است لیکن اطاعت رو بیا توخکو مطیع بودن رو توخکو از امام وقت کو کربلا مو شما رو درس امامت میده دیروز در خدمت شما دیشو گفتم اگر مو میخوایی برای امام وقت خو امام زمان خو مکار کنیم برای ظهور شی زمین سازی کنیم باید فردی باید مکار کنیم برای نفس خو کار کنیم برای وجود خو باید کار کنیم کنار باید کنار بیلیم غیبت ها رو باید کنار بیلیم گانه گوش کدور فقط لیمیت نکنیم در ماه مبارک از این ماه محرم الحرام میوزیک حرام است طرف ناموسی مردم باید توق نکنیم شخص این یالی نو تکنولوژی دور شده که
اگر دای ملکا ما که اگر بگیم یگو جوان را یا یگو یوت را بگی که you have no any girlfriend او بریش عیب باشه یا یک کاری پس باشه نه اصلا مو خدا در عمر تو خونه. لذا فردی را باید توجه داشته باشید. تا فرد شما باید بریخ کار کد عزیزانی من. باید مادر عزیز تو باید بریخ خود کار کدی. باید از خود یک خلوت هایی باید داشته باشید. دمانی اتاق یا سر را برای بالشت کی میلی از دنیا دل خور فعلا کنده گچی که صبح تا شورت تو زحمت کشیدی مهنت کردی مندهی 5 منٹ که خود کسته یک سلف تینکینگ پیدا کو خدای ما کیم ما کجا مورو چی کار منم درو ما چی گناهایی روانه کدوم یک محاسبه ای که خود باید انجام بدی. اگر در سجده نموریگی اگر در سجده کی بوری خوب بسیار خوبه از خواب پیش انسان یک خلوت داشته باشه. ما کد فلان نفر گپ زدم فلان نفر کنورسیشن داشتم کچی فلان دکاندار کچی گپ زدم اینها تمام آدم یک تکرار کنه که یک مروری داشته باشه این یک نگاهی داشته باشه برای اعمال کو شب تب جا که شما میتونی بگی ما در صراط مستقیم قرار دارم. وقتی من قرآن میگه اهدنا الصراط المستقیم دمنی سوره هم در روز میخوانی دیگه. خب سواله که اهدنا الصراط المستقیم کیه؟ بعدن چی آیه قرآن همی میگه صراط الذین چی؟ انعمت خدای تو اونها را انعام دادی. اونها که انعام دادی اونها کیه؟ همین اهل بیت دیگه. نعمات خبر امزی اهل بیت تو جاری کدی تو اپلای کدی تو دادی اینها را خدای ما او صراط مستقیم را میخوایم که اهل بیت را دادی. امام صادق علیه السلام میگه نحن صراط المستقیم موها صراط مستقیم هستیم. مو نیاز داریم یعنی بسیار ضروری است یک چیزی که خلوت داشته باشیم تنهایی داشته باشیم. منی گاڑی اگر نمیتونی شو من دید منی گاڑی بیشی طرفی کار رهی چون هر روز کار مورین سر صبحگاه کویتا خود دا وجه من نانیش موبایل میگه که باش پراٹا تیار خوب نمو خوردیم آلیش که باید 5 بجه بالشیم پراٹا نہیں آلی گور لالا بری گاڑی بیشی گور منی گاڑی شیشتی درو ड्राइव منی توجه کو به طرف خدا بسیار بهترین وقت است. تا 1 घंटा की राह هست सर सुबह هست این فردی ولی ظهور لیکن از این قدرم عزیزانی من بالاتر که دیروز در خدمت شما گفتم جمع اجتماع من حیث الاجتماع ما باید امام زمانی شدیم سوسایتی از ما باید سوسایتی شیعه رو مگم حداقل این مینیمم باید امون سوسایتی آف شیعه او باید برای امام زمان علیه السلام یک ریلیشنشیپ ما بین خود داشته باشه که دیگه یک رابطه‌ای برقرار کنه. چون که شما در این دنیای پر از گرگ اگر شما اجتماع نبودین اگر شما اتحاد نداشتین اگر شما ریلیشنشیپ ما بین خود برقرار نکردین این دنیا گرگ شما رو ختم کنه. زنی من دنیا ختم کنه شما امزی خودی شما ماشینی دوم امنایی که مثلا همون زمانی که کمل وغیره بوده که شطورا هم داز رو بو دمزی افغان دمزی استرالیا شما نسل امزو رو مین کرنی؟ نمین کرنی. ما یک دنر دمنی میلبن پیدا کردم بسیار دور گنگستر جور شده بود اوزو بعد معلوم کردی که کم گب گنگستر اصلا فهمیده نموشد او آزرا بوده که همون زمان آبا وجداد بهم گفت 1800 هم که چندم ده بود گنگستر بود اصلا یک عجیب موسیقی بسیار کلان همزو کلان موسیقی او
تیتوزیش بیگرد اینجا آگاهیش بیگرد شش هفته نکسته چیزا بوده گمزو چیه گوشواره که بیزی مو خوب از بچه هایش بیزده پروانه داره او هم جاگاهیش بوده اینجا یک دنه بود خدا چی ختم شد. چرا؟ چون من حیث الاجتماع ما برنامه نداشتیم، من حیث الاجتماع یک پروگرام نداشتیم. عزیزانی من خوب توجه کنید نکته را. یک عنایت خاص میخوایم از شما، یک کنسانتریت خاص میخوایم که طرف جمله من توجه کنید. اگر برای هدایت، برای ذکر مو هدایت چونی مو نیاز به امام داره، امام نیاز به امت داره، امت شما امتی اونمو تر کسته ببخشید ایتر بگیم امت یعنی شما ها نیاز به امام داره که باید یک امام باید باشه که مور هدایت کنه. اینمی تر امام نیاز به امت داره، نیاز به شما ها داره. عزیزانی من که شما من حیث اجتماع دارو چیکار مونین؟ شما تو که پیامبر خداوند موسی به پیامبر خو فرمود که ای پیامبر توجه کی رضانی من اینا کلیدی نکات است به عنوان یک گیفت یا به عنوان یک هدیه به من حیث یک قوم منش بریش مدرو میدم. قوم منش نه کو ما حاضر نه، مثلا قوم یعنی چیز یک پیروکارهای ابو عبدالله علیه السلام. شمور ما میگم چی میگه خداوند موسی به پیامبر؟ هو الذی یعنی خدا ایدک بنصره و بالمؤمنین که تو رو مؤید کرد، تو رو کامیاب کرد و تو تنیستی اسلام رو پیلاو کنی. ایدک بنصره توسط کمک از ما بود خدا مبشره، نه فقط کمک به وجود خود خدا مگر و چی و بنصره و بنصر المؤمنین. یعنی حتی رسول خدا هم که اسلام را 23 سال زحمت کشید که امروز در سراسر جهان اسلام هست، یکی از چیزهایی بود که رسول خدا توسط مؤمنین کرد. یار داشت، اعوان داشت، انصار داشت، سپاهی داشت، تب جا که اونها تنیستن این معاشره که استبوب را به طرف معاشره بدوی عرب را، معاشره جاهل عرب را به طرف کمال ببره که اونا قبیله بودن سالها سال ما بین خود جنگ داشتن برای یک ریزه چیز. انسان برای یک ریزه چیز جنگ کرده واقعا بد است. اونها هم کار میکرد. لذا دیشو عرض کردم که اگر سوسایتی یک سوسایتی پریپیر باشه، یک سوسایتی که است آماده باشه، من حیث یک سوسایتی the whole of society of Shia ای اگر پریپیر باشه یعنی آماده باشه و مؤمنین مابین خو اصل شکر باشه، هنی بسیار یک دیگه خور خوش داشته باشه، احترام یک دیگه خور کنن، صمیمیت، الفت، پیار، لف ما بینی یک اجتماع باشه. امام دیشو گفت لما تأخر عنهم، ظهور یک روز هم کسته متأخر نمیشه. معلوم میشه که اگر امام نمایه درو، امام اگر درو نمایه معنیش است که ما شما شیر و شکر نیستیم، ما بین دیگه خب کینه ها داریم، ارتباط باید برقرار کنیم، کینه ها را باید کنار بیلیم، پس یک دیگه خب گبزدو را باید کنار بیلیم، مسائل شخصی را کنار بیل، دین را مد نظر داشته باش. عزیزانی من، سرورانی عزیز، خدا را مد نظر داشته باش. و بزرگوار یک مجتهدی بسیار بزرگ چی میگه، چی میفرماید؟ میگه اگر ما گمراه شدم تو دین را اله نکو، تو اسلام را اله نکو، تو قرآن را اله نکو، تو امام زمان را اله نکو، فلان عالم آمد، فلان آخوند آمد، فلان ملا آمد غلط گپ میگه،
هسته معنی فیلد از ما مسته دین تو یه نکو یگو ریزه گا بگر تو یگو کذب تو پیخ نپاشول نکو کم کنی دین ریله بیدی نه زنی من یک صلوات بخوان محمد و آل محمد صلی علی آگاه باشین زنی من امام کد ایتر سوسایتی میتونه باید ظهور کنه و الا فردی دی شو گفتم ملا صدرا ولی انسان ها هست که 500 سال بعد مگه ملا صدرا کی اسفار نوشته کده یک کتابی فلسفه 500 سال بعد باز یا مگه کی ای عالم ای آدم را انسان ها مو بخش میشناسه شیر تبل شخصیت چی ناشناس منده قاضی طباطبایی رحمت الله علیه منی عرفان اوج عرفان که بسیاری شاگردان مانند علامه طباطبایی مانند بسیاری شاگردای دیگه که اونا باز علامه طباطبایی دیگه شاگردان را درست کرده سلسلهش مربوط به قاضی طباطبایی در قبرستان نجف می وادی السلام است اونزول انسان بود که آقای خویی کی بزرگوار که در نجف موره آقای خویی مونه گیر خو شر تمامی عالم بودن شر مکاشفه من نشون میده قبل از وقت که تو انتر عالم مشی مردم دنیا است و تقلید مونه قدر بزرگوار بود گفت عالمی برزخ تو رو نشان دادم میتونم لیکن تو طاقت چی نداری ظرفیت چی نداری این تر بزرگ شخصیت امام امات نمات امام فرد را نگاه نمونه زنی من فقط امام اجتماعی شمار تو منه امام نیاز به امت داره همینجا من بریکی دال در ذهن ما خطور کرد شاید خدا نخته باشه مسئله مثلا افغانستان بگر ما بسیار استدی دارم دربارش هیستریش میخوانم بسیار استدی دارم تو اگر میبینی بگیر تو چرا در بدر شد یکی از کلانترین علت چیه میگه که مردم من حیث اجتماع سوسایتی یک جای نبودن در بدر شدی پاکستان آمدی حتی هندوستان رفته حتی روسیه هم رفته رشیه که اینجا کم دی او جاغوری بود او دیزینگیه او دامردای مثلا او فلان است من حیث یک اجتماع مو مشکلات خور پرابلمز خور ایشوز خور حل نکردیم تا دیگه جایا هم میتره اینجا هم میتره یعنی آستریلیا هم میتره 20 سال میشه باید مو یک اسکول میداشتیم چرا نکردیم چون مو مسئله را اول نفهمیدیم انسان اول باید پرابلمز رو بفهمه we have a problem یعنی مو پرابلم هم روبرو هستیم یا نیم تب جا که برای حل یزو سالو یزو پرابلم او برنامه ریزی مونه پروگرام جور مونه موشمون بگیم بابا مرچی ما صاحب 4 گاڑی هم خانه هم 3 خانه گرفتم کاروبار من میچله درو جاریه نه زنی من تو اگر میخوای برای امام کار کنی تو از تو زاد از تو ناکافیه لذا اجتماعی ریلیشنشیپ بسیار ضروریه یکی از منتظرانی که جامعه سوسایتی من دی هول آف سوسایتی کی باید ریلیشنشیپ برقرار داشته باشه و او یک کرکتریستیک یک نشانی داشته باشه او خبر چیه جامعه نشمارمون رحما بینهم رحمت باشین ما بین خود مروت داشته باشین ما بین از خود خوب بیست یک دیگه خورکسته بگیرین در مشکلات یک صلوات بخوان محمد و آل محمد گیر امام پنجمی از مو یک نفر آمد از دور از دیگه جای آمد گفت یا امام مو تقریبا حدود 5000 6000 تا چی مهم نیست زیاد بود گفت مو آماده یا امام بیا در خلاف بنی امیه یا بنی عباس مو قیام منی مو آماده او خبر چی گفت امام بستوخ بسیار خوب گفت خوب شما بسیار زیاد هستین ها نمبر شما بسیار زیاده گفت آن گفت آیا شما ایتر شده که منی شما یک نفر شما در قرض مبتلا بوده یک مشکل مبتلا بوده ای امداز منی جیبی فلان نفر
پیسه بال کده و مشکل خرافته حل کده. این همدلی ما بین شما هسته، این رحمت ما بین شما هسته. او یا امامی تراون دیگه نیم که موی دیگه جیب یک دیگه خود دستای بیدازی، جیب دیگه خود صاحب دستای دیگه کٹ مونی کسته. ایش البته از مایه خاله دیگه خود خوردیم. امام گفت که نه این صحیح نیه. ما کدی تر آدما که 1000 نه 10,000 نفر باشه، 10,000 شیعه باشه، ما قیام نمونم. قیام نمونم. شما مشکلات یک دیگه خود حل نمونین. ما بین شما یک فرندلی که مشکل یک دیگه خود حل کنین نیست. امام ششم از اون گیرش از یمن آمد شیعه که یا امام شیعه تو هستی فلان. امام گفت که هاولا یعنی اون شیعه که در اونجا هستن که تو پیغام آورده به عنوان یک نایب نماینده، آیا اونا به فقرا میرسه یا نه؟ به فقرا به غربای شیعه میرسه یا نه؟ به برادران خو میرسه یا نه؟ گفت یا امام قلیل بسیار کم. بور بابا شما شیعه از من نیم، شیعه از من نیستین. شما در تهران یک بنده خدا که فوت کرده بود، بسیار انسانی مومن، بسیار انسانی والا. خوبی از این خبر چی بود نامش مردم مشهور کرده بود، شاید شنیدن باشین. بعضی از علما هم گفته مرشد چلوی بود، دکانی چلو داشت، چلو مرغ، چلو کباب، چلو کباب داشت. این مرشد چلوی همیشه دخل چی باز بود، دخل چی باز بود. میگرید که میره چیبل افرادها که میمد نان مخورد، بس مثلا تو دو کباب میخوای، یک امزو پرس کسته غذایی چاولم میخوای، برنج. این میمد تو هم که اگر برنجی منده کبابش ختم شده یک کباب اضافی میشت منیش. یک صلوات بخوانم. مگه یک دفعه کم پیش پایین کسته، پیش پایین کسته. ماما میچته خود باشم صحیح کسته. شرم نکنین پیش پایین کسته. آنم دروازه رو بند کنن تیاری نکنن. یک صلوات دیگه بخوانیم. خب این بنده خدای قدر انسان مومن امین مرشد چلوی که اگر برای چیبل کو کس نام ختم شد مرد کباب میشت. دیدی بعضی ازی دمنی بازاری مثلا اندرسن رود لیاقت بازار دیگو مثلا نیگو ملازمی در کار منم چوتو مگه بور از فلان جای نان بیرو از بیچاره چوتو کوی مونه و مور نان میره از هتل میخره و چوتو رو نمیده. اما نوکر خوره ملازم خور نمیده نان، یا پس خورده مون نوزمور میده. این مرشد چلوی خبر بود که بعضی از ریزه بچه چوتواک میمد دکان ازی که چلو مرغ رو میخرید میگرفت برای استای خوب ببره ایرا امونجی کس برای دیگش که میندخت باز یک لقمه نان را کسته منی کباب رو بله پیچ میکرد باز دادانش میداد گفتم اینجی بخور. خبر بود که استاد چی نمیده، فری میداد چی را. مگه یک زمان یک دفعه دیدم این استادی اسمو دوست چی نقل مونه در تهران بود. مگه بسیار متاثر بود. گیرشم رفت ملاقات کرد. این بنده خدا گیری مرشد چلوی که رفت گفت به آقای مرشد چلوی کجایا گفت اونویه. گفت سلام علیکم و علیکم السلام. چی میخوای؟ گفت خودتون میخواین. گفت برونجی بیشی بس ما تا کاستمر بیرسون بس مای باز او قصه میکرد. یک دفعه دیدم که یک دونه چوتو تا بچه که اشاره سامان از این دکان استادش کرد برو بیرو نان چش شده. ای اماد چاول کسی گرفت کباب رو مریش انداخت دیگر را مقابل مر که گرفت میخواست پایش دم چوکاٹ دروازه خورد پرید چاولا تمام تیچ. مرشد چلوی زود آمد گفت نه نگران نباش. خبر بود که نقصان کرد. استادش میگه برو پیسه را دیگش گرفت چاول انداخت برنج انداخت کباب انداخت گفت نالی بور.
و بسیار یک انسانی عام، نه یگو عالم، نه یگو بزرگ. یه عالمی دیگه که گیرش رفته بود گفت گو نصیحتی مرکنو، او گفت که ما تو 3 نصیحت منم. آخر شب 2 شب که نوی شب تیر امی نصف شب تیر میشدی دکان چی واز بود. حتی چقدر صداقت بود دو زمان مگه امنایی که مفت نان که میگرفت بریز نای گلین بود که دکانش برای غریبان بود مفت. پیسه والا که صحیح تر، اینا که مفت والا غریبایی تر. مفت والا که بود صفشی ریزه بود، اونایی که پیسه والا بود اونا صفشی کچا بود. ولتا امروز زمان از ما مفت لمبایه صف کلانه. اونها گفت نه مو پیسه داری چرا ما مفت بخوریم؟ مو پیسه مگر داشتم چی خط میندازی. او ولتا بود غریبا را میرسید. یا درو مشاهده مونه دوستی استاد از مو زور میخواه نه دکان واز کو مفتم بیدی و مردم میداد از زانی من، مردم هم میداد. ازا ترستم بسیار خوب است که دمانی یک سوسایتی اعتبار پیدا کو. اعتبار که پیدا منی خداییش می در زندگی های ما خدا باید. انسان دیده منی جسم شی ناخون چه اگر زخم موشه تمام بدن چی درد میکنه، امو حواس شی فکر شی چیمای شی تمام فکر چیه امو زخم. یا سر شی درد میکنه انسان، یا انسان در صحرا قرار میگیره شدید انسان که بریش تشنگی باید. اشمو سوال انسان سراب را هم آو میگنه چرا؟ چون که تشنه زیاد فکر شی چیمای شی جسم شی تمام اعضا و جوارح شی دنبال آو که ما آو تمام بدن چی چرا منش یک امانگی پیدا موشن، یک جای موشن برای یک هدف که آو رو به دست بیرو. سر انسان درد میگیره برای درد سر که گم شونه تمام اعضا و جوارح اتحاد پیدا مونه، اتفاق پیدا مونه که این درد را گم کو بور مثلا گولی پولستان بخور. زانی من برادرانی من مو در کجا هستیم؟ یک روایتی فوق العاده در خدمت شما بگم، بسیار عجیب روایت که جعفر جوفی روز ما قصیش کده بودم اول نشوا. یکی از اصحاب سر امام محمد باقر و امام ششم اسمو بود. اصحاب سر که امام بسیاری از رازهای معنوی را ای جعفر جوفی رو مگفتک که اینی تره اونو تره. مثل که امام علی علیه السلام کمیل ابن زیاد نخعی را دعای کمیل را تحویل شدت، یک دعای ملکوتی، یک دعای عرفانی. او خمو شما هستی که امشب شب جمعه فلان جای نانم کوی کده اونجی بار میاد دعای کمیل بخوانم، نه اول بوری بوٹی رو بخور. دعای کمیل چی مون؟ اون دعای کمیل ابن زیاد نخعی متوجه اسرار معنویت را که در یک جای خود برسندنی او را جعفر جوفی ولی انسان ها خبره، علی ابن یقطین ولی انسان ها خبر هستند، مالک اشتر ولی انسان ها متوجه هستند. مالک اشتر را رئی کد طرف مصر که گورنر شونه حاکم جور کد. ای مایا در وسط را که در وسط را زار می داشته شهید مونه که وقتی شهید شد مولا گفت امروز و نفر را ما از دست دادم مانند او تر شخص بود برای از من که ما برای رسول خدا بودم. بزرگی مالک اشتر را چطور نباشه مالک اشتر مانند خود علی ولی که برای رسول خدا بود. نصف شب مشه مالک دی فردی که درو رایی بود طرف مصر از منی خیمه بور مشه برای شیشه طرف آسمان توغ منه غلامش توغ منه مگه که یا مالک سن آقا هر چیز نصف شب چرا خواب نمونی؟ خبری چی مگه؟ بنا میخوای مو کجا مالک کجا؟ مگه مولایم علیم درو مناجات منه در کوفه ما خواب باشو؟ مالک درست نشد.
که دیشب در خدمت شما گفتم امام زمان این روزا تنهایه. این روایتی فوق العاده یک نفر بود دلش گرفته بود، بسیار دلش گرفته بود. وقتی که یک سوسایتی شیعش نه باید مشکلات را باید حل کنه که مشکل خودش هم حل میشه. مگه دل ما گرفته بودی. مگه امزی دوران یک صلوات بخوان محمد و محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. یک صلوات دیگه هم بخوان. اللهم صل علی محمد و آل محمد. مگه دل ما گرفته یا امام؟ مگه چرا؟ نمیدانم. دیدی بعض اوقات بغیر کدام علت انسان تنشن داره. دل انسان سخت غمگینه. هر چی شده خبر ندارم، نه قرضداریه نه ناجوریه نه گو چیز دیگه. دل چی گرفته؟ امام میگه ما امروز دل ما گرفته است. امام چی میگه؟ امام میگه ان الله خلق المؤمنین من طینة الجنان. خداوند متعال مؤمنین را از طینت بهشت کس خلق کرده. اگر این سر دنیا یک مؤمنی در مصیبت گرفتار بود، در او سر دنیا او مؤمن دلگیر مشنه. شما خوشحال میشیم. یک صلوات دیگه بخوان. اللهم صل علی محمد و آل محمد. یک صلوات دیگه بخوانیم. اللهم صل علی محمد و آل. لذا زنی من نسبت به مؤمنین باید شما یک حساسیت نشون بدین، رحمت نسبت به دیگه نشون بدین. یکی از مجتهدین حاج مهدی، حاج سید مهدی قوام، بسیار یک عالمی مرجع اعلم. شما توخکین انسان که اگر نسبت به سوسایتی خود لاپروا نبود چطور میشه؟ مگه این مجتهد بزرگوار که وقتی فوت مونه در بیبی معصومه سلام علیها که جنازهش تشییع میشه، اکثر کیسه در تشییع جنازهش که مایه بدمعشا مایه، بدمعشا اونایی که لا بالی بودن. خبر شد چون که نه کسنا رابطه داشته، یا آقا لیفت میداد به اونها، توجه داد به اونها، هر کدوم از اونها رست کرده بود. ممکن گاڑی پیدا کنی خلا به طرف غریبا توخ کنی. در تهران سیلاب مایه در تهران مگه میگن که یک سک دمنی سیلاب جوی که سمت که حال سیل مورد درو پساوه مردم درو توخ کدری. ایده یکو که غمگین یکو کس در مشکلات مبتلا میشه، دیگه کس در موبایل فیلم میگیره. بابا اون کس در نجات بدی. این مجتهد میگن که چی خبر اون سگ پساو شده بازویشی، اما میخ کنار میله، ابای کنار میله. مورا کس تا میشه، منی لوشا منی سیل سگر کس در بغل خو میره، نجات میده لبی خشکی میره شیره. و سگ خود شور میده، گویا یک تکان یک تشکر یادمون از آقا. این دینی از موسته، این مبنا و اساس دینی از موسته. از زنی من اگر میخوایی که یک فرموله میگم، اگر میخوایی که ذره برابر فارسی میگه خود محک بزنی، محک خود یک در چک کو، جانچ پرتال کو که اگر روبروی تو یکو مومن در مشکل در گرفتار شده، اگر در من دل تو غم پیدا شد، بفهم مومن هستی، بفهم تو یک توجه منی تو ذره ایمان موجود است. لیکن اگر خوش میشی پس تو رفتی علی کار شیطان درست شدی. و مو اکثرا خوش کجا توجه کنه طرف از من، مو اکثرا خوش کجا برای یک خوشی یک انسان اصلا تحمل نمیتونی، ورد غم مبتلا منی، تعویض مومنی گیری ملای بنگالی مومونی، گیری فلان جادو مومونی، غیبت یزور مومونی، شخصیت یزور مو نابود منی. کجا که ما یک نفر بینگرم که در غم مبتلا هست، ما غمگین شنو. من دسترخانه از موزنی من معمولا در استرالیا که موتوق من ربیش زیاد مشنان، اسراف زیاد است. در استرالیا میتونه من در سیدنی زیاد میمانی نرفتی البته. در میلبورن رفتی زیاد کس آقا میگن که ربیش زیاد میشه.
بابا غوری کست چاولا کی میری تو یک بار مصرفی کی تو در میری برایش نان زیاد کست در مای محرم یا ایلا زیاد تو برنج میندازی به کویتا است خوب چاول میره باز یک پیشقابی میره که تو منی زواج خاص مرزی تو خوردی اینج برای تو کس نه برای یک نفر میره او هر شخص خورد دیگه چیکار نه پرتاونه ازانی من سروران از شما خبر هستین در بامیان در کوهاشی هنوز کس غربا از فقر در اون ممره یک لقمه نان نداره در جای جای افغانستان در بروری کس زارتون بر توخ کنی در مریاباد توخ کنی خدا شاید چندین نفرا از من کانتکت کرده چون که ما پیج مو در منی فیسبوک کم زره از افغانستان برادران یک خاص توجه داره در منی پیج ما زیاد اردو لیکایی نمونم فارسی اونج لیکایی منم برای ما پیام میرسه که یک خانومی میرسه که یک چیزی کستم که ما بیواییم یک چیزم بعضیش امکان داره که دروغ بگه چون که ما پستای استرالیا را میدی خیال که ما یجی مثلا دلار داره لیکن ما احساس منم که اونجا غربت زیاد است فقر زیاد است در افغانستان در از هزارتون برای ما از مریاباد کستم مرموگه سفید پوشان مرموگه از منی تاینه طبقه ها نه خالی مریاباد مگاجقا اگر یکو کمک ملاو شد پوتکی مر کست بیدی مود نی سرخانای مو 4-5 قسم خوراک است برای حال اگر شما پیسه بخوای شما نمیدین میگین مولا یکو پس پشت یکو برنامه داره پنجتن سنتر یکو مسئله هست لذا باید اگر دیدی که درو غمگین نموشی پس ایمان در منی وجود تو نیست مو گفتم مو کجا مو عبادات دیگار کست مد نظر میگیری عیوب دیگار کست مد نظر میگیری یک صلوات دیگه هم بخوان محمد بس اوقات مو دیدیم یار مثلا مثال میزنیم من گورنمنت استرالیا که مثال میزنم اگر در کویتا بود ما دیگه مثال میزدم من گورنمنت استرالیا مو شیشتیم یا و مثلا فرض مثال فار اگزامپل میگه مور ویزه مو نمیده هی مو عیوب گورنمنت مثلا تو منی یک درایور مثلا میگه او یار هیچ رنگ گورنمنت است خالی کس مور فاین مونه فلان مونه مو اگر روزمره زندگی خود توخ کنی از من کلام برای نه خو کریتیسایز مو لیکن خود کی توخ کنی مو هم کست اگر فرعونیت را کت خو مصر داشت مورم اگر مصر میرم شد موم فرعون مشدی هر کدام از ما فرعونی مصر موریزه مصر کوچیک کست مداری یک دکاندار پیش روی بری امی که راه مورا که امو چی امو گیره امو که پیش دکان جست که مردم مورا مای آن خو اونجی تو کست سامنای خز دکان بر کده اشته رای مردم تو رو کده دیگه ड्राइवर کست تو کستمر تو بازی میدی دکاندار کست تو فلان سودا میدی بازی میدی خب مو ده جای خو کست تمام جای مو فرعونی دیگه کاروان قافله از ایران کست شروع کرد مردم یزمو که بسیار زیاد مردم ریسک روزیشی امزی راه شد یک زمان بند شد الله پشوشت فضل خدا بند شد خب چرا بند شد ایران دو بیزن بابا ای ناچی رنگ شیعه ملک است بسته کده خب بابا تو کسا منیزی کاروان چرس بردی دیگه تو تا منیزی کاروان سیریایی غیر شرعی بردی اونا بند مونه دیگه ठीक है वो अगर गलत बूझ माने वो सही है इससे माया कदम ईरान परस्त नहीं गप शीज खुद तू हम कैसे तरफ कार गड़बड़ के दे दी
جامعه سوسایتی که امام منتظرش هسته او یک سوسایتی باید سوسایتی رحما و بینهم باشه. قرآن میگه رحمت ما بین خودش باشین. اصحاب سید الشهدا فدای یک دیگه خون شدن. اون گفت اول ما مرم، اون گفت نه اول ما مرم. یک دیگه خود خیال میکرد. مو شما زنی من برادرانی من گفتم یک دیگه خود نابود کنی، در شراکت مو نابود کنی، در رشته داری مو نابود کنی، من حیث الاجتماع یک دیگه خود مو نابود کنی، از بین مبری. پس یک دیگه خود مو کسته تهمت های میزنیم، موها مونیم. از وقت باز انتظار است که امام زمان چرا مشکل مرحله میمونه؟ یا امام تو چرا نمایی بریز مو در افغانستان مو در بدری، در کویتا مو مثلا در بدری، در فلان جای مو در بدرستی. خب بابا تو هم خازمنی خو فرعونیت برکو، شما هم از منی خو فرعونیت برکین، رحماه بینهم شنین.